Welcome to the Nava Podcast. Music, culture, art, and politics are here. با درود خدمت شنوندگان گرامی، امیدوارم در هر کجای جهان که هستید سلامت، شاد و شادکام باشید. امروز پنج شنبه 24 مهر ماه 1399 برابر با 15 اکتبر 2020، این 79 برنامه پادکست نواست. ساعت به وقت ایران 5:30 و اروپا 3 بعد از ظهر و در آمریکا ساعت 6 صبح. بنشینیم پای حرفهای امروز زیتا. با سلام، زیتا هستم و این پادکست نوا به تهیه کنندگی آقای اسد علی محمدی است. اول از همه از شما پوزش میخوام که برنامه پیش یک کمی از نظر ضبط صدا مشکل داشت که سعی میکنم در این برنامه تکرار نشه. مشکل من اینه که تون طرف میزنم و نفس کم میارم. این فرمی جزی از ساختار شخصیتی منه که همه کارا رو با عجله انجام میدم. با اینکه اینجا هیچ محدودیتی از نظر زمان ندارم، مطالبمو تند بیان میکنم. البته یک کمی هم حق دارم تند حرف بزنم، چون امروز روز همه کم حوصله هستیم و از خوندن یا شنیدن مطالب بلند و طولانی تفره میریم. از طرف دیگه برنامه رادیویی نمیتونه درش سکوت وجود داشته باشه، یعنی جایی نداره سکوت در یک برنامه رادیویی. برای تغییر ذائقه جوک براتون تعریف میکنم که خب در همین رابطه است. جوانای قدیم، یعنی متولدین دهه 30 و 40، یک سخنران مذهبی فلسفی که داشتیم به نام آقای راشد رو به یاد میارن. ایشون تو ماه رمضان و همینطور محرم و صفر خب برنامه های بیشتری داشتن، چون اون موقع قدیم توی دهه محرم و صفر به هیچ عنوان موسیقی پخش نمیشد و توی ماه رمضان هم روزها اصلا موسیقی نبود و شبها اگر شبهای قدر نبود، خب موسیقی سنتی ایرانی مثل گلها و تو این مایه ها موسیقی پخش می شد. خبری از این فرم جدید که الان مد شده، آهنگ های شاد رو مداحان می خونن، نبود اون موقع. اون موقع ما نامسلمان بودیم. بنابراین توی ماه رمضان آقای راشد خب وقت بیشتری داشتن، برنامه های بیشتری تعیین می کردن. و در مورد آدم های معروف همیشه همه جای دنیا جوک گفته میشه، جوک ساخته میشه که خیلی هم خوبه، خیلی هم جالبه از نظر من. حتی باعث میشه که اون طرف بدونه که هست، مطرح هنوز و که دربارش جوک ساخته میشه. فکر نمی کنم خودشون خیلی ناراحت بشن اگر کسی جوکی درباره یک شخصیت محبوب ما میسازه و ما رو اینقدر از کوره به در میکنه. من فکر میکنم خود اون شخصیت خیلی ناراحت نشه که دربارش جوکی ساخته شده. به هر حال یه این جوک رو هم در مورد آقای راشد ساخته بودن. البته ایشون اصولا خیلی آرام حرف میزدن، با متانت و حوصله زیاد یک مطلبی رو که انتخاب میکردن دربارش سخنرانی میکردن. میگن که یک آقای یه ساعت و نیم قبل از افطار رادیو رو روشن میکنه و آقای راشد هم برنامه داشتن درباره یک آقای چوپانی صحبت میکردن که یه سری گوسفند داشته
و این گوسفنداشو میبرده روزا به دشت و دمنی که اون نزدیک بوده برای چرا، و نهارش هم همونجا میخورده، چرت بعد از ظهری هم همونجا میزده و غروب گوسفنداشو برمیداشته و میرفته ده خودش. یکی از این روزا که چرت بعد از ظهرشو میزده، یکی از این گوسفند ها میره نزدیک میشه به یک جای بلندی که بوده، پرتگاهی که بوده، میره نزدیک میشه، پاش لیز میخوره، میفته پایین و خب میمیره. گوسفند دوم هم نزدیک میشه به همون پرتگاه و میفته پایین و میمیره. گوسفند سوم وقتی میبینه که گوسفند دوم افتاده، میره به لبه پرتگاه و میفته پایین و میمیره. گوسفند چهارم با دیدن گوسفند سوم به لبه پرتگاه نزدیک میشه، خودشو پرت میکنه پایین و میمیره. و این داستان رو همینجور ماجرا رو تعریف میکنه تا میرسه به گوسفند بیستم که با دیدن گوسفند نوزدهم به لبه پرتگاه نزدیک میشه و میفته و میمیره. اون آقایی که داشت این برنامه رو گوش میکرد خب دیگه حوصله‌اش سر میره و رادیو رو خاموش میکنه و میگه برم یه چرتی بزنم که این وقت بگذره و بتونم افطار کنم. خلاصه بعد از یه ساعتی که بیدار میشه، رادیو رو دوباره روشن میکنه و میشنوه که آقای راشد دارن میگن گوسفند 444 رومی با دیدن گوسفند 443 رومی به لبه پرتگاه نزدیک میشه و خودشو پرت میکنه و میمیره. خب حالا اون موقع مردم تا همون گوسفند بیستم رو هم تحمل میکردم، ولی میدونم که من اگه بخوام تا بیشتر از این در این مورد صحبت بکنم شما خاموش کردین و رفتین. برای اینکه جبران بشه و خستگیتون در بره، یک آهنگ پرشور و هیجان فلامینکو پخش میکنم که خیلی قشنگه و ازتون میخوام که توجه کنیم به تفاوت صدای مرد و زن وقتی که این ترانه رو میخونن، که بعد دربارش حرف میزنم و ترجمهش رو هم براتون میگم. اسم این ترانه هست تکیه رو، تکیه رو دوست دارم، دوست دارم، با صدای خانم روساریو فلورس و سیگالا. گوش میکنیم. Gala, señores. De por qué te estoy queriendo, no me pidas la razón, pues yo misma no me entiendo con mi propio corazón. Al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Te quiero, vida mía, te quiero noche y día, no he querido nunca, te quiero con ternura, con miedo, con locura, solo vivo para ti. Yo te seré siempre fiel, pues para mí quiero en flor ese clavel de tu piel y de tu amor. Con locura, solo vivo para ti. Yo te seré siempre fiel, pues para mí quiero un flor, ese clavel de tu piel, de tu amor. Mi voz igual que un niño te pide con cariño, para
señores, los monstruos de los monstruos. کمی درباره آهنگی که شنیدیم توضیح میدم. این ترانه رو برای اولین بار آقای به اسم نینو براوو که یکی از خواننده های برجسته پاپ اسپانیا بود خونده، که در سال 1352 در 28 سالگی در اوج محبوبیت مثل تقریبا افشین مقدم در یه تصادف رانندگی میمیره. از نظر زمانی هم که زندگی میکرده تو همون سالهایی بوده که افشین مقدم بود. آهنگای شماره یکی زیادی ازش به جا مونده، یکی هم همینه که شنیدیم. خواننده‌های فلامینکو و ترانه‌های فلامینکوی فراوانی هست که میشد انتخاب کرد، مثلا از کامارون بزرگ که پاکو د لوسیا براش گیتار میزد. درباره کامارون هزاران صفحه نوشته شده، ساعت‌ها تو تلویزیون و یوتیوب و برنامه‌های مختلف درباره‌اش حرف زده شده، هنرش رو مورد تمجید قرار دادن، تفسیر کردن زندگیش و حتی فیلمی هم درباره‌اش ساخته شده. یه مردی بود با 1.55 متر قد، خیلی خجالتی که تقریبا میشه گفت هیچ وقت به دوربین نگاه نمیکرد، همیشه با سر پایین آواز میخوند. و بنده خدا یکی نمیخوام بگم زشت بود، ولی خب زیبا نبود. البته مثل همه هنرمندای کولی از یه خانواده خیلی فقیر بود، با یه حنجره مثل یه معدن طلا، مثل معدن الماس. در 42 سالگی به خاطر زیاده روی در کشیدن سیگار و استفاده از همه جور مواد مخدر از این دنیا میره و 100,000 نفر رو برای تشییع جنازش به خیابون میکشونه. این کولیا همشون یه لقب دارن که جالبه، که در کودکی و تو همون محله که دنیا میان بهشون داده میشه. مثلا پاکو د لوسیا که اسمش میارم برای اینکه میدونم تو ایران خیلی معروفه و شناخته شده از یه گیتاریست خیلی عالیه، اسمش هست پاکو، یا بود برای اینکه 2-3 سال پیش فوت کرد، اسمش بوده پاکو. و خب تو محله خب پاکو زیاد بوده، مثل ایران که مثلا ممکنه توی محله علی یا رضا یا محمد زیاد باشن، خب پاکو توی زیاد بوده. و برای اینکه تشخیص داده بشه که درباره کدوم پاکو دارن حرف میزدن، میگفتن پاکو د لوسیا، یعنی پاکوی لوسیا که اسم مادرش بوده. کدوم پاکو؟ پاکویی که مثلا بچه لوسیا هست، و همین اسم روش موند. و یه گیتاریست معروف جهانی هم هست. و کامارون د لا ایسلا هم که همین آقای خواننده معروف فلامینکوره که میگم، کامارون یعنی میگو، د لا ایسلا یعنی مال جزیره، یعنی اسمش بوده میگوی جزیره. حالا شاید از میگو خوشش میومده، یا به هر حال شوخی هایی هست که تو محله ها تو بچه ها میکنن، یه اسمی براش گذاشته بودن و همچنان با همون اسم به دنیای خوانندگی پا میذاره. و کامارون یکی از معروفترین اسم هاست، یعنی بهش استناد میکنه یک کسی که میخواد آواز خوب میخونه، یا میگن مثل کامارون میخونه یا چیزی توی این مایه ها. و این آهنگی رو که شنیدیم اسم اون آقای خواننده هست سیگالا، که اونم یه جور میگوه ولی خود درشتره، این آقا خودش هم قدش بلندتره، اسمشو مثلا از همون کوچیکی بوده سیگالا. حالا اینم شاید از سیگالا از اون میگو خوشش میومده. به هر حال، حالا چرا از کامارون نذاشتم آهنگ رو؟ برای که واقعا یه مقدار سنگینه و برای گوشی که آشنا نیست شاید خیلی جالب نباشه. همونجور که گفتم قبلا، موسیقی فلامینکو به موسیقی ایرانی و همینطور عربی خیلی نزدیکه،
برای گهواره فلامینکو تو قسمت اندلوسیا هست که سالها تحت تسلط مسلمان ها و عربا بوده و خلاصه رنگی از یه موسیقی شرقی گرفته. نمیخوام شما رو خسته کنم ولی خب کمی آشنایی با فلامینکو یا با هر چیز دیگه زیانی نداره. البته میگن سه چیز هست که مایه دردسره. خب خیلی چیزا مایه دردسر ولی این گروه ستایی هم باعث دردسره. یکی از اونا خورده پوله، یکی خورده حسابه، یکی هم خورده معلومات. البته اگه کسی بدونه که فقط خورده معلوماته و علامه در نیست در اون رشته، خب دلیلی هم نداره که به درد سر بیفته. من خودم میدونم که این تنهایی خورده معلوماته که در این باره دارم و همون رو هم با شما در میون میذارم. فلامینکو هم مثل موسیقی سنتی ایرانی دستبندی خودش داره. مثلا موسیقی سنتی ایرانی که میگن 8 دستگاه است و بعضیا میگن خب بیشتره، نمیدونم آواز یه چیزایی بهش اضافه میشه، مثل دستگاه مثلا ترک، بیات، شور، نوا. فلامینکو هم در بیش از 50 دستگاه دستبندی میشه که بهش میگن پلو، پلو فلامینکو، که اون بر مبنای گامهای موسیقی، تعداد شعرهایی که توی اون دستگاه خونده میشه، کجا متولد شده اون دستگاه و چیزهایی توی مایه های اینا رو دستبندی میکنن که به 50 و بیشتر دستبندی شده که معروفترین اونها شاید سولیا، الگریا، بولریا، دنگو و خب بقیه. شاید البته از نظر بین المللی سویانا بیشتر معروف باشه چون یک رقص، یعنی میشه باهاش دو نفره رقصید، یک آقا و یک خانم، و شاید تو فیلم ها و اینا بیشتر دیده شده و یا حتی توی میدان های مختلف اسپانیا یا کشورهای دیگه اسپانیایی زبان رقصیده میشه. به هر حال دیگه اگه میخواییم بیشتر در مورد فلامینکو یا در مورد کامران بدونیم کافیه توی گوگل جستجو کنیم. من به همین اندازه بسنده میکنم، فقط باید اسمش رو میگفتم چون مثل این میمونه که آدم از موسیقی ایرانی حرف بزنه و اسم آقای شجریان رو نیاره. روی هر دوستاشون شاد. حالا به زمستان با صدای افشین مقدم گوش میدیم. خب روی هر سه تاشون شد. زمستون تنه آریون باغچه چون بیا بود، درخت ها با پاهای برهنه زیر بارون. نمیدونی تو که عاشق نبودی که سخت مرگ گل برای گلدون، گل و گلدون چه شب ها نشستن بی بهانه واسه هم قصه گفتن عاشقانه. چه تلخه باید تنها بمونه قلب گلدون، مثل من که بی تو نشستم زیر بارون زمستون. زمستون برای تو قشنگه پشت شیشه، بهاره زمستون ها برای تو همیشه، تو مثل من زمستونی نداری که باشه لحظه چشم انتظاری، گلدون خالی ندیدی نشست زیر بارون، گلای کاغذی داری تو گلدون. تو عاشق نبودی
ببینی تلخ روزای جدایی چه سخته چه سخته بشینم بی تو با چشمای گریو بشینم بی تو با چشمای گریو بشینم بی تو با چشمای گریو حتی یادم نرفته ترجمه آهنگ تکیرو رو براتون میگم که گفتم که دوستت دارم و خب از اسمش معلومه که درباره عشق داره حرف میزنه که میگن سخنی خوشتر از عشق نیست و اینکه به هر زبانی که گفته بشه و در هر زمانی که گفته بشه شنیدنی و تازه هست. این بار اینجوری گفته: برای چی دوستت دارم خودم هم نمیدونم، خودم هم کار قلبم رو نمیفهمم. ترانه غمگین من در سحرگاه به تو میگه چرا. دوستت دارم زندگی من، دوستت دارم شب و روز. هیچ وقت کسی رو اینطور دوست نداشتم. دوستت دارم با مهربانی، با لطافت، با ترس، دیوانوار. تنها برای تو نفس میکشم. به تو همیشه وفادار میمونم. تو رو همچون یک گل برای خودم میخواهم. صدای من همچون یک کودک از تو میخواهد که مرا در آغوش بگیری، زیرا که دوستت دارم، دوستت دارم و دوستت خواهم داشت تا نهایت بی نهایت. خب حالا که ترجمهش شنیدین میدونین که میتونین پس از پایان برنامه یا هر وقت که خواستین برگردین و ترانه ها رو گوش کنین. من خودم گاهی نمیتونم یه ترانه رو، بعضی از ترانه ها رو نمیتونم یه بار گوش کنم، دوست دارم چندین بار گوش کنم. نمیدونم شما کدوم جزء از یک ترانه رو مهمتر میدونین؟ کلام، موزیک، صدا؟ خب 100% همشون مهم هستن، اما هیچ چیز مانند احساس خود خواننده مهم نیست. اون خواننده اگه با همه احساسش نخونه چیز زیادی به شما نمیده. شاید به خاطر همینه که دوست داریم بریم توی کنسرت و یا حتی ویدیوی کنسرت ها رو ببینیم، چون خواننده اونجا با احساس تر میخونه، انگار اون گرمای تماشاچی باعث میشه که خودش هم گرم بشه و با شور بیشتری بخونه. خواننده های لاتین و به خصوص خواننده های فلامینکو خدای صحنه هستن، یعنی همه انرژی خودشون رو روی صحنه خرج میکنن، حتی یکم هم جلوتر میرن. من خودم دوست دارم خواننده ای رو که روی صحنه یه خورده به خودش فشار میاره، یه خورده به خودش زحمت میده، یه خورده ریسک میکنه، یعنی تنبلی نمیکنه، راحت طلب نیست. چون کسی که میره توی کنسرت غیر از اینکه اون پول رو میده، خب وقتش هم میذاره. شایسته این هستش که یک چیز بیشتری هم دریافت بکنه. توی خواننده‌های ایرانی آقای نامجو و پرواز همای اینجوری هستن. من دوست دارم دیدن این برنامه های اینا رو که به صورت زنده پخش میشه. البته متاسفانه شانسی اینو نداشتم که توی کنسرت هیچ کدوم از این دوتا هنرمند شرکت بکنم، ولی فکر میکنم که یک هنرمندی که کار کشته هست، که کارش بلده، همیشه توی برنامه کنسرت مستقیم همیشه یک چند درصدی از برنامه خودش رو اختصاص میده به بداه خوانی، بداه نوازی، اون چیزی رو که نمیتونه توی دیسکش، توی نوارش بده، توی یک برنامه مستقیم اون رو میتونه به بینندش، به شنوندش، به هوادارش تقدیم بکنه. نامجو رو دوست دارم چون متفاوته، متفاوت میخونه، با صداش بازی میکنه، شعرهایی هم که انتخاب میکنه بسیار عالی هست. اصلا حنجرش خودش یک ارکستره.
اونجا نمیذاره که بیننده و شنونده بخوابه، یا وقتی که میره از کنسرتش فکر کنه که خب اینو میتونستم تو خونه هم نواره بذارم گوش کنم، نه، یک چیزی بهش هدیه میده که همیشه تو یادش میمونه که آه من رفتم کنسرتش. میگم امیدوارم که نصیبم بشه. حال من به خصوص همین ترانه‌ای که براتون انتخاب کردم به اسم زلف با صدای آقای نامجو، حتی ارکسترش هم فوق‌العاده است، مخصوصا اون ترومپت و ساکسوفونش که آدمو دیوونه میکنه. گوش کنید لطفاً. بربادم زلف
یاد مکن تاب نکنی بنیاد. مردم اسپانیا خیلی ایران رو نمیشناسن. البته تعداد ایرانی ها هم در اسپانیا زیاد نیست. اسپانیش ها خیلی هم نژاد پرست نیستن. شاید خیلی کمتر از خود ما ایرانی ها. میخوام برنامه رو با یه آهنگ ایرانی دیگه تموم کنم که این هم یه داستانی داره. یه دختر جوان و بسیار خجالتی بولیویایی رو میشناسم که حدود 2 سال پیش با یه پسر ایرونی آشنا میشه. از اون پسر ایرونی ها که خیلی ایرونیه که نمیتونست مخزنی نکنه، میدونی تو خونش بود. دور و نزدیک من در جریان شیطنت های این آقا پسر بودم. چیزی که اصلا توی پسرهای اروپایی اصلا مرسوم نیست. تازه این دوستم هم خیلی خجالتی بود، یعنی اونقدر که پیش روانشناس میرفت، حالا یه مقدار بهتر شده. به هر حال با این شگردهای تور کردن پسر ایرونی آشنایی نداشت، به خاطر همینم هم خیلی زود عاشق میشه. تازه زبون همدیگر هم نمیفهمیدن و از آقای گوگل کمک میگرفتن. پس از مدتی این دختر خانم این پسر ایرونی رو میبره به خانواده‌اش معرفی میکنه که اونام خیلی سنتی هستن، با ترس لرز و این به خاطر اینه که شرقیه. اونا مخالفت میکنن، میگن او مسلمون، بعد تو رو میبره به کشور خودش، باید حجاب داشته باشی، نمیذاره اخونه بیای بیرون و همین افسانه ها و خب کم و بیش حقایقی که درباره مردای مسلمون و شرقی وجود داره باعث میشه که اونا شدید مخالفت بکنن. این پسرم همش از عکسای فامیلای خودش و خانواده خودش رو که تو مهمونیا یا حتی تو خیابون با لباسای شیک و تمیز دیده میشدن برش میفرستاد، بهش نشون میداد و میگفتش که نه ما ایرانی ها اینجوری نیستیم، ما حجابمون اینجوری نیست، فرهنگمون نمیدونم اونجوری نیست. خلاصه به قول معروف من اونم که رستم بود پهلوان. به هر حال کارشون به پایان خوشی نمیرسه، چون به هر حال پسر خیلی حسود بود و خب اینم از نشانه های مرد سالاریه و همون چیزی رو ثابت میکرد که پدر مادرش میگفتن که میخواد همه چیز رو کنترل بکنه، فقط به میل اون راه بری، به میل اون لباس بپوشی. حالا خب ممکن بود که نگه مثلا چادر سرت کنه، ولی به هر حال میخواست به میل اون لباس بپوشه یا حرف بزنه، یا به هر حال به نتیجه نرسید. منظور منم خیلی مسئله این دو نفر نبود، ولی این با داستان این باعث شد که این دختر عاشق موسیقی ایرانی بشه،
چون اون آهنگ‌های ایرانی براش میفرستاد و سعی میکرد براش ترجمه بکنه و چون خیلی گوگل خب در مورد شعر و اینا خیلی خوب نمیتونه ترجمه بکنه، این بود که بعضی وقتا به من میداد، از من خواهش میکرد که اون شعری رو که ترانه ای رو که براش فرستاده براش خود ترجمه بکنم که بفهمم درباره چی داره حرف میزنه. یکی از اینا رو که دیگه عاشق اون آهنگ شده بود و من اصلا نشنیده بودم تا اون موقع، خواست که براش ترجمه بکنم، بعد دیدم تو یوتیوب اوف این بازدید کننده میلیونی داره توی یوتیوب همین آهنگی که این دختر خیلی خوشش میومد، حالا دیگه شده از فالوورهای اون خواننده تو اینستاگرام و مرتب براش قلب میفرسته برای این خواننده و حتی اون خواننده گاهی اوقات هم بهش جواب میده به خاطر اینکه خب برای خارجیه شاید جالب باشه. اینه که من با این آهنگ میخوام تموم بکنم که آهنگ محبوب این دوست منه و این فقط دعا میکنه که اون خواننده بس دلو بهت دادم، با پای خودم به دامت افتادم، دیگه چی میخوای از جونه ی آدم؟ عشق تو این قهر و آشتی یه ریزی به هم میزنی، هی مگه مریضی؟ با این همه باز چه عزیزی؟ بوسه ای وسط پیشونی، یه زخمی که تو همیشه میمونی، به جون خودت درد بی درمونی. عشق یه غم قشنگ پرطرفداری، حیفه تو فقط که مردم آزاری، میای و میری چه بیکاری. آهای عالی جنابش، فرشته عذابش، حریف تو نمیشه این قلب بی صاحبش. منو دیوونه میخواد تو این جوری خوشیش، ولی بازم دمت گرم چه زیبا میکشیش. خب اینم از
آهنگ عالی جناب عشق از ایوان بند که اینجا شما رو به خدا میسپرم و میگم هفته بعد برمیگردم با یه برنامه دیگه که امیدوارم مورد پسند شما قرار بگیره. خدا نگهدار تا هفته بعد.